Who the hell are you? بریم سوال بعدی. دوست عزیز دیگری پرسیدن برای مهاجرت چقدر باید حداقل پول داشته باشیم؟ خب این سوال واقعا جزو سوالای کلیه که قبل از شروع هم گفتم و این که فکر کنم برای جواب این سوال خب یکی این که جوابی که به سوال قبلی دادم کمک میکنه، چون تمام هزینه‌هایی که قبل از اومدن به کانادا ما کردیم رو همشو توضیح دادم. اگر شما اونو همه رو سرجم بکنین اون میشه مقدار هزینه‌ای که قبل از اومدن باید بکنین و اینکه کلا حالا برای خود مهاجرت کلا چقدر باید پول داشته باشیم. متاسفانه اولا که خب هر روز داره عوض میشه این قیمت به ریال بخوایم حسابش بکنیم، اما به صورت کلی بخوام بگم خب اولا بستگی داره که چه مدل مهاجرتی میخواین انجام بدین و به جز اونم خب اینکه برنامه‌تون چطوریه، چند سال میخواین اینجا بمونین، بعد میخواین برگردین بعدش یا میخواین بمونین تا بتونین اقامت دائم بگیرین بعدش پاسپورت بگیرین، چون تمام اونا باز پروسه‌ای هستن که چند سال طول میکشه و اگر بخواین تا اون موقع ساکن کانادا بمونین، تو کانادا بمونین، خب تمام اونا سال به سال طبیعتاً هزینه خودشو داره. برای همین این سوالو من بعد یه سوال دیگه هستش که هزینه‌های روزمره یا حالا ماهیانه اینجا رو از من پرسیدن، من اون بخش رو هم که جواب بدم شما دیگه اون هزینه کلی که قبل اومدن و این هزینه‌ای که حدوداً هر ماه اینجا استفاده میشه رو هم بذارین یه حساب کتاب بکنین، امیدوارم که در بیاد مبلغی که دنبالش میگردین و جوابی که دنبالش میگردین رو بتونین از اون پیدا کنین، چون به صورت کلی واقعا سخته که بخوام بگم مثلا حداقل چقدر باید داشته باشین پول که بتونین مهاجرت انجام بدین. خیلی واقعا بستگی داره. سوال بعدی اینه که در کل وضعیت زندگی از نظر شما چطوره در اونجا و به دوریش میارزه یا نه؟ اوکی. خب اول بخش اولشو بگم که وضعیت زندگی اینجا به نظرتون چطوره. من بخوام نظر خودم رو بگم خب اینجا وضعیت زندگی خیلی نرماله، زندگی آروم با امنیت و هدفمندم میشه بهش گفت، مخصوصا وقتی که از دبیرستان یا دانشگاه اینجا شروع میکنی میتونی واقعا ببینی که در آینده خب چه درایی به روت بازه چه درایی نیست، بعد چی کار باید بکنی چی کار نکنی. اینش واقعا خیلی هدفمند و واضحه، ولی به صورت کلی هم بخوام بگم خارج از محدوده ایژوکیشن یا همون تحصیلی در کل زندگی اینجا واقعا زندگی مناسبه دیگه، یعنی آدم آرامشی که میخواد یا هر چیز دیگه یا اینجا به نظرم میتونه داشته باشه. هرچند اینو حالا یه توضیح بعد از همین سوال فکر کنم بخوام بدم که یادداشتم کردم که حتما بگم، اینه که اینجا هم حالا فوق‌العاده نیستش واقعا، مخصوصا برای کسی که مهاجرت میکنه. کسی که اینجا از اول زندگی کرده خب هیچی، اینجا که کشورشه، اما برای کسی که مهاجرت میکنه واقعا باید به چشم از صفر شروع کردن به اون مهاجرت نگاه بکنه، چون اگر خیلی با توقع بالا یه مهاجرتی رو انجام بده بعد از اینکه بیاد اینجا، چون به اون سطح زندگی که فکر میکرده نرسیده ممکنه زده بشه و کلا واقعا دیگه به هیچ کدوم از اون اهدافی که داشته و فکرایی که کرده نتونه برسه. در نتیجه آدم باید در جریان همه چیزش باشه. خوبه اینجا، آره خوبه، اما خب بدیهای خودش هم داره، چون هیچ چیزی کامل نیستش. هم همینو میگن، واقعا کلیشه‌ای شده دیگه، اما خب حقیقت دیگه. یعنی باید حواسمون باشه که توقعمون چقدر بالاست که بدونیم کجا میایستیم بعد از اینکه میایم اینجا. در نتیجه واقعا نباید دنبال زندگی عالی گشت اینجا توی اول راه. اگه بیاین اینجا به چشم از صفر شروع کردن بهش نگاه بکنین، باید سخت کار بکنین و بعد انشالله حتما به اون زندگی عالیه اینجا هم میرسین، اما زمان میبره دیگه. برای بخش دوم سوالشون که گفتم به دوریش میارزه یا نه، برای آدمای مختلف فرق داره، چرا که خب آدما اهداف مختلف دارن، انگیزه‌های مختلف دارن، ولی بستگی به همون اهداف و انگیزه ها دقیقاً
آدم میتونه اون ارزش رو خودش بسازه. یعنی یه مسیری که آدم طی میکنه دیگه، اگر تصمیمش رو میخواد بگیره حتما باید درون خودش نگاه بکنه، ببینه که از پسش برمیاد نمیاد، چون دلتنگی داره، خب دوری داره، بعد مخصوصا اوایلش یه مقدار سختی بیشتری داره، ولی به هر حال همه چی درست میشه. اگر بخوایم از لحاظ اینکه بگیم ارزش داره، به دوریش میارزه یا نه، برای من میارزه، خدا رو شکر. امیدوارم که برای بقیه هم بیارزه، هرچند متاسفانه باید بگیم، چرا که خب برای چی اصلا از کشور خودمون بیایم بیرون. دوست عزیزمون پرسیدن برای کار چطوری باید اقدام بکنیم. خب این چون سوال کلیه، منم دیگه کلی جواب میدم در زمینه‌های مختلف، چون این کاری که میگن ممکنه اتفاق بیفته. برای مثال میگم ما انواع مختلف مهاجرت داریم. اگر بخوایم در مورد مهاجرتی که من انجام دادم مثلا صحبت بکنیم، که میشه مهاجرت تحصیلی برای دبیرستان، و تا موقعی که شما تو دبیرستان هستی کلا اجازه کار نداری اینجا به عنوان یه دانش آموز خارجی. در نتیجه اون که خب هیچی، اون میره کنار. برای مقطع دانشگاه بخوایم بگیم از 18 سال به بالاتر که بچه‌ها وارد کالج یا دانشگاه میشن، مهاجرت برای اون مقطع رو بخوایم بگیم، اون روی استادی پرمیت یا همون اجازه تحصیلی که دارن دانش آموزا اجازه دارن، دانشجوها بهتر بگیم، دانشجوها اجازه دارن که 20 ساعت در هفته، بیشتر از اون نمیتونن اما خب کمتر از اون میتونن، بستگی داره، اما 20 ساعت در هفته که میشه شغل پاره وقت میتونن داشته باشن. بعد از اون اگر مقطع بالاتر از لیسانس و اینا باشه، خب بعد از اینکه اینجا مدرک رو بگیرن میتونن شغل پیدا کنن که مرتبط به همون رشته خودشون باشه، و همچنین دیگه اجازه کارشون از 20 ساعت که میشه شغل پاره وقت به 40 ساعت میره که میشه تمام وقت. یه نوع مهاجرت داریم که خب اصلا ویزای کاری میگیرن و میان، که اون باز بحثش متفاوته که من خیلی سررشته ندارم، اما خب چون ویزای کاری دیگه اسمش هم روشه، یعنی دیگه برای تحصیل و اینا نیست، کلا هدف کاره، در نتیجه احتمالاً اونم کار تمام وقت باشه، کار پاره وقت نیستش. اما میگم بازم بستگی داره، اون شرایط خودش رو داره. واقعا من سررشته‌ای ندارم در اون مورد. بریم سوال آخرم جواب بدیم به خوبی و خوشی، که ببینیم انشالله دیگه این ویدیو سالم میرسه بیرون یا نه. دوست عزیز دیگری گفتن که سلام امیرا جون. سلام عزیزم. من واقعا ازت خیلی انرژی میگیرم، با اینکه خیلی کم میشناسمت. خیلی ممنونم، مرسی عزیزم. حالا اسمتو نمیگم تو ویدیو، ولی خودت میدونی که هستی دیگه، سوالو میبینی میفهمی. مرسی، واقعا خوشحال میشم که اینو میشنوم ازتون. واقعا امیدوارم همینطوری باشه. برای همین خیلی عذرخواهی میکنم بازم که این ویدیو دیر شد، ولی اینکه امیدوارم از این به بعدم همینجوری خوب پیش بره و ایشالله همینجور شما هم بیشتر و بیشتر به من کمک کنین، بیشتر راهنمایی کنین که من در چه زمینه فیلم بذارم، مثلا در مورد چی صحبت کنم و اینا، که حتما تا آخرین ویدیوم هم دوست داشته باشین، که آخریش به این نزدیکی ها نیست. تا پیرشم من هستم. اوکی، خب همین دوست عزیزمون بعد از این توضیحشون که خیلی ممنونم، گفتن که فقط این سوالو دارم که الان شما اونجا تقریبا ماهی چند تومن خرج میکنین برای همه چی، مدرسه، خورد و خوراک و غیره. اوکی، خب من اول این بخششو بگم که گفتن چند تومن خرج میکنین. من از اول ویدیو اگر توجه کرده باشین هر جایی که مبلغی بود به دلار گفتم و ترجیح میدم یکی هم به دلار بگم، برای اینکه میگم چون هر روز عوض میشه قیمتشو به تومن اگه بگم دقیق نخواهد بود. در نتیجه من به همون دلار میگم، شما خودتون همون روزی که ویدیو رو نگاه میکنین میتونین قیمتش رو تبدیل بکنین. همین دیگه. میریم که هزینه ماهانه رو حدودا من براتون بگم. اول مال مدرسه رو میگم چون یه دونه قبل‌تر گفتم، دوباره فقط سریع عددش رو میگم. برای مدرسه سالی 12,500 دلار حدوداً هزینه مدرسه اینجاست. بعد از اون خورد و خوراک رو گفتن که خب خورد
خورد و خوراک و من میگم همه اینا رو تقسیم میکنم برای یه نفر، میگم که دیگه وقت خودتون حدودش دستتون بیاد میتونین برای خانواده، برای 2 نفر، برای هر چند نفر رو حساب بکنین. من برای یه نفر بخوام بگم میتونم بگم ماهی با حدود 400-500 دلار هزینه های خورد و خوراک یه نفر کامل تامین میشه. حالا دیگه از اون بگیریم، اون دیگه کمترین مبلغ اگر بگیریمش تا دیگه عرش. هزینه های دیگه که هر ماه برای آدم اینجا خب ممکنه باشه، هزینه خونه است. یکی از بزرگتریناش اجاره خونه. اینجا رهن وجود نداره، اجاره خونه است که مگر اینکه بخواین اینجا خونه بگیرین همون اول که بیان، که خب اون واقعا دیگه اصلا نمیدونم، گرونه. فقط میدونم خب خرید خونه گرونه طبیعتا، هرچند باز بستگی هم داره کجای شهره، همونطور که اجاره هم یه مقدار تفاوت داره، قیمتش بالا پایین داره که کجای شهر باشین. اما برای هزینه اجاره یه خونه میتونم بگم اگر یه نفر باشه و فرض کنیم اون یه نفر دانشجو باشه، اون دانشجو میتونه اینجا یه حالت سویت یا یه اتاق خواب کوچیک از یه آپارتمان اجاره بکنه از یه شخص دیگه که مثلا با چند نفر به صورت هم اتاقی با هم زندگی بکنن توی حالا یک آپارتمان بزرگتر. اون هزینه‌اش حدوداً هست از 500-600 دلار میتونن پیدا کنن ماهی برای هزینه اجارش. حالا اگه بخواد از اون بزرگتر بشه، بخوان خونه برای خودشون اصلا جدا بگیرن، خونه یه خواب مثلا باز میره تا 900 دلار، مثلا 800 خورده 900 دلار یا اصلا 1000 دلار. بخواد باز بیشتر از اون بشه تا خونه 2 خواب میدونم که میشه مثلا حدود 1100 دلار 1200 دلار. اینا همه حدودیه و الی آخر دیگه. یعنی برای اینم بخوایم یه کف بگیریم از یه اتاق کوچیک بخوایم شروع بکنیم با 500 دلار حدوداً، اونم میشه تو شهر ما. من هی تاکید میکنم چون شهرهای مختلف واقعا فرق داره هزینه‌اش. به جز اون دیگه هزینه بزرگ آنچنانی دیگه ای نمیمونه. فقط یه بخشو میتونیم برای هزینه‌های جانبی در نظر بگیریم که من تمام هزینه‌های سیم کارت اگر بخواین بگیرین خب اون هزینه ماهانه داره، اینترنت اگر بخواین بگیرین هزینه ماهانه داره و بخواین کابل تلویزیون حتی بگیرین که شبکه‌های تلویزیونی یعنی داشته باشین، اون باز هزینه ماهانه داره. و بستگی به خونه‌ای که اجاره می‌کنین ممکنه هزینه برقش هم جدا باید خودتون پرداخت بکنین که خب اونم باز یه هزینه جانبی کوچولویی داره. تمام اون هزینه‌های جانبی اینطوری که به ذهنتون برسه رو بخواید بذارین، ماهی حدود 100-200 دلار اینا هزینه‌های جانبیش در میاد دیگه. یعنی تمام اون چیزا رو بستگی به خودتون بازم اگر جمعش بکنین حدوداً همچین رقمی در میاد. اینم میشه هزینه ماهانش. به جز اون هزینه دیگه ای نیستش. حالا یه جوری میگم انگار که چقدر کم بود اینا، ولی منظور دیگه هیچ بخش دیگه ای نیستش که کاور نکرده باشیم. دیگه هزینه هایی که توی ماه آدم میتونه اینجا داشته باشه همینه. خب اینم سوال آخرمون بود دیگه، سوال دیگه ای نداریم. ببین گفتم کلا 5 نفر کلا 5 سوال از من کردن، هرچند همینم برای من فیلم گرفتنش که 1 ساعت دیروز طول کشید دیگه. الان باز 1 ساعت هم امروز 2 ساعت دیگه خدا بده برکت 2 ساعت اینجا، یک 7-8 ساعت هم ادیتش بعد یه 2 ساعت هم زیرنویس گذاشتن براش. عالی. بعد فکر میکنی من فعال نیستم چون 2 هفته نیومدم؟ نه به خدا، من چیز خاص دیگه ای نموند. فقط یه چیز دیگه مونده که اینو بیشتر برای بچه‌های کوچیک‌تر میگم که برای دبیرستان مخصوصا میخوان بیان، چون واقعا مهمه. اتفاقا همین چند وقت پیش یه عزیزی از من همچین چیزی رو پرسید، برای همین اینو اتفاقا نوشتم که یادم هم نره حتما تو این ویدیو بگم. اونم اینه که وقتی که میخوان وارد یک کشور بشن، حالا من در مورد انگلیسی صحبت میکنم دیگه، اگر کشور دیگه ای کسی میخواد مهاجرت کنه با زبانی به غیر از انگلیسی، من واقعا سررشته‌ای ندارم و خب انگلیسی جزو زبان‌های آسونه. کشور دیگه طبیعتا زبانشون و یادگیریش خب سخت‌تر خواهد بود، به اون اصلا کاری ندارم. اما بچه‌هایی که کشور انگلیسی زبان مثل همین کانادا میخوان بیان، خیلی میترسن، استرس اینو دارن که انگلیسیشون حدش پایین باشه
کافی نباشه، گیر کنن اینجا، اذیت بشن یا هر چیز دیگه اینطوری، تمام اون انرژی منفیه که واقعا به آدم استرس میده، مخصوصا اون روزای آخر آدم میدونه که میخواد کامل بیاد توی محیط دیگه ای که دیگه واقعا فارسی صحبت نمیشه. برای همین اینو من اینجا گذاشتم که حتما بگم. من خودم به شخصه قبل از اینکه بیام اینجا کلاً 2 سال بیشتر کلاس زبان نرفتم. یعنی کلاس 7 دبیرستان رو که من تموم کردم، تابستون اون سال من تازه کلاس زبان رفتن رو شروع کردم. اما خب در کنار اون، مخصوصا موقعی که فهمیدم که داریم کار مهاجرت رو انجام میدیم، من شروع کردم فیلم بیشتر دیدم. فیلمی که هممون میبینیم به صورت روزمره رو به جای اینکه با زیرنویس فارسی ببینیم یا حتی بعضیا دوبله فارسی ببینیم، با زیرنویس انگلیسی ببینیم که همزمان با اینکه گوشمون آشنا میشه، چشممون هم با اون واژه‌های انگلیسی آشنا بشه، بیشتر و بیشتر تکرار بشه. فیلم، سریال، حتی موسیقی، آهنگی که ما گوش میدیم و میتونیم به لیریکسش فکر کنیم، میتونیم لیریکسش رو بنویسیم، بعد میتونیم سرچ کنیم، چک کنیم. یه دفترچه میتونیم داشته باشیم که واژه‌هایی که بلد نیستیم رو توش بنویسیم، یا واژه‌هایی که حتی فقط با طرز نوشتاریش مشکلی داریم رو بنویسیم که بعداً وقتی که زمان میگذره بهشون برگردیم. بعد اونایی که میبینیم بعضیاشون ناخودآگاه الان دیگه معنیشو بلدیم، مثلا بعد چند ماه، بعد از چند هفته حتی. این طور کارا رو ما انجام بدیم، واقعا انگلیسی وقتی مهاجرت میکنیم به مشکل نخواهید خورد اصلا. یعنی شاید هفته اول، 2 هفته اول، اصلا بگیریم 1-2 ماه اول هنوز گوشتون کامل آشنا نباشه، اما از لحاظ درسی بخوایم بگیریم اصلا به مشکلی نمیخوریم، چون اینجا محیط هم یه طوریه که واقعا همه یاد گرفتن، مخصوصا معلما انقدر اینجا از کشورهای مختلف مهاجر هستن که همه یاد گرفتن یه جوری بچه‌ها رو در آغوش میگیرن توی اون محیط که بدون اینکه متوجه بشی کم کم خیلی خوب راه میافتی. یعنی اصلا نیازی به اینکه بترسی اصلا نیست. یه مقدار استرس طبیعیه کاملا، اما اینکه بترسی که واقعا انگلیسی قراره کم بیارم و اینجور چیزا، واقعا نه. چه کمتر از همون حتی 2 سالی که من گفتم کلاس زبان رفته باشین، چه بیشتر از اون اگه رفته باشین که اصلا دیگه واقعا مشکلی نخواهد بود. به اندازه کافی آشناییت دارین و ایشالله محاوره‌ایش هم میگم با همون فیلم و سریال و این چیزا تا وقتی که تو ایرانین، و بعد از اون که میان اینجا هم که خود محیط اصلا هست دیگه، شما بیرون برین باید صحبت بکنین با مردم و غیره، که کاملا محاوره‌ایتون هم راحت میشه. همین دیگه، به جز این نکته دیگه واقعا نموند. فقط امیدوارم که تمام سوالایی که داشتین رو قشنگ خوب جواب داده باشم و این ویدیو به درد 1 نفر حداقل بخوره. اگر بازم در این زمینه سوالی داشتین گفتم لطفاً تو کامنت ها حتما بنویسین. اگر چیزی رو اشتباه گفتم یا شما اطلاعات دقیق تری دارین اونم حتما بنویسین که اگر کسی داشت کامنت ها رو میخوند به دردش بخوره، اطلاعات بیشتر چه بهتر. ولی مطمئن باشین اصلا به خودتون سخت نگیرین برای بخش انگلیسیش. اگر پایتون بالاتر برای دانشگاه دارین مستقیم اینجا میایین، خب چرا؟ یه مقدار بیشتر، چرا که دانشگاه اینجا یهویی خیلی سخت‌تر از دبیرستاناش میشه. دبیرستان واقعا راحته، اما دانشگاهشون به هر حال سطحش بالاتره، خب سخت‌تر هم هست. در نتیجه یه مقدار نگرانی بیشتر برای سطح دانشگاه منطقیه، اما برای دبیرستان واقعا نیازی به نگرانی نیست. وقتی تو محیط قرار میگیرین کامل یاد میگیرین، اصلا نیازی به نگرانی نیست. مرسی از اینکه تا این لحظه تماشا کردین. امیدوارم که به دردتون خورده باشه این ویدیو و دوست داشته باشین. اگر دوست داشتین حتما لایک کنین و حتما به اشتراک بذارین. اگر کسی سوالی داره در این زمینه که دیدین من سوالش رو جواب دادم، حتما براشون بفرستین که ببینن و جواب سوالشون رو بگیرن. و اینکه اگر کانالمو هنوز سابسکرایب نکردین اونم سابسکرایب کنین. کامنت هم که دیگه نگم، اون وسط خیلی گفتم دیگه، کامنت بذارین. اگر دوست نداشتین دیگه ببخشید، خیلی حرف زدم تو این ویدیو. امیدوارم ویدیوهای بعدی رو دوست داشته باشین. اگرم کلا حال نمی‌کنین با من که دیگه thank you very much. دیسلایک و هیت کامنت هم که دیگه هرچی کلامتونه دوستان عزیز. اما اگر باز از اون بیشتره که دیگه سابسکرایب کنین.
خدا یار و نگهدار، زندگی خوبی داشته باشین تا درودی دیگر. ولی به غیر از اون به خودتون افتخار کنین. مثل همین ویدیو که گفتم دست کم نگیرین خودتون رو برای انگلیسیه، تو هیچ چیز دیگه هم خودتون رو دست کم نگیرین. بالاخره طلسم این ویدیو بالاخره شکست. الان حالا باز پا میشم میبینم فیلم نگیر. من نمیدونم. تا درود بعدی. بای. Until the next one شو نگفتم. گلم. Until the next one. Until the next crap. Until the next garbage. خدا نگهدار. آدیوس. شاد و پیروز باشید. فیلم گرفته. وای خدا. تبریک به تو، تبریک به من، تبریک به اکبر و اصغر. تبریک. خدا یار و نگهدار. افعل و فولا، نانای اصغر و صغرا، نانای اکبر و کبرا. البته بچه این اسم مکان و زمان و تفصیل و انشاءالله سال بعد میخونید. شما امسال فقط اسم فاعل، مفعول، مبالغه.